مزفره. تنها میراث باقی مانده از خان قلی خان، خان بزرگ منطقه قلهک و زرگنده تهران بزرگ، برای پسرهاش عادل و مزدک. اینجا امارت باغ مزفره. امارت دو تکه‌ای که در یک بخش اون مزفر زرگنده، ملقب به مزفر خان، نوه خان قلی خان بزرگ به همراه دختر، پسر، عروس و خدم و حشمش زندگی میکنه. بخش دوم هم خونه منصور مزفر زرگنده به همراه همسر جوونش شیداست. این استخر باغه، تفریگاه ییلاقی اهالی باغ. این هم شکارگاه باغ. حالا بهتره بریم و با اهالی باغ مظفر آشنا بشیم. این منم، راوی داستان. 40 ساله، تحصیل کرده، خوش تیپ، یعنی در یک کلام یک کیس رؤیایی. به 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 به، نه وای و اینو نگاه کن. سلام علیکم. برو بابا. ایشون یکی از خدمتکاران خوب باغ مظفر هستن. یعنی صبح تا شب تو سرش میزنن عین بز، صداش در نمیاد. کامران مظفر زرگنده، پسر ارشد خان مظفر، تحصیل کرده، نجیب، محجوب، مأخوذ به حیا و یک همسر واقعی. نمونه تموم شد؟ یه مگوریه، یعنی نمیدونم چجوری بگم، یه جنتلمن واقعی. تموم شد؟ گله. تموم؟ آره دیگه، حسین مجمولش همین بود. چی؟ ملحیسن مجمول میگم، یعنی همش همین بود. ستاش غلطه داری میگی؟ ستای چی غلط بود؟ بگو یه بار دیگه. ملحیسن مجمول. به ملحیسن مجمول. ملحیسن مجمون. من میسل مجمول. خدم و حشم خان مظفر. حیفنون، یعنی اسمش حیفنونه و چند نسلشون دارن به چند نسل خان مظفر خدمت میکنن. عاشق خان مظفره، یعنی فحش و فضیحت ها و پسگردنی های مظفر خان براش حکم مولتی ویتامین رو داره. یکی از ابعاد حیرت انگیز حیفنون، تبحر او در سرقت و کیف زنی و کیف قاپیه. یعنی تخم مرغ رو یه جوری از زیر مرغ میدزده که مرغه نمیفهمه. قل مراد، قل مراد، قل مراد خان. ها، قل مراد، سینما دوست دارید؟ قل مراد، ملوس دوست دارید؟ همون دوست دارید با ملوس به سینما بروید؟ سینما، قل مراد، سینما پارک؟ نه قل مراد، پارک که روشن است، سینما آن جایی که تاریک است. ها، تونل وحشت؟ نقل مراد، آنجایی که فیلم نشان میدهند. دوست دارید؟ فیلم؟ بله، فیلم جدید خارجی. آه، دیویدیش نیامده هنوز؟ ها؟ قل مراد عادت دارد که دیویدی 9 ببیند، البته با سیستم دی تی اس. ها؟ ها؟ قل مراد ولش کن. قل مراد، دوست داری به سینما بروی با ملوس فیل بخوری؟ فیل چیست؟ پاپکورن میگوین یا گل زرد؟ بله، خب قل مراد میروی خان مظفر فرمودن که شما در خانه نباشید، از بعد از ظهر تا آخر شب چند فیلم ببینید. مهمان رو در بایستی دار دارند، شما نباشید. پول هم به ما دادند که به شما بدهید. قل مراد فیلم دوست داره، سینما دوست داره. دوست دارد، دوست دارد. بیا این پول ها را بگیرید، بروید با ملوس گردان را گم کنید. بقیهش؟ بقیه ندارم. دارد؟ ندارم. دارد؟ دارد. بقیه ندارد. قل مراد مظفر زرگنده، پسر عموی یهویی منصور خان و مظفر خان. ماجرا از این قرار بود که وقتی که خان قلی خان در خضر شهر تبعید بود،
یه روز که در کنار یه برکه نشسته بود یک دختر بسیار زیبا رو ای رو میبینه. میره از دختره میپرسه که نام این سرزمین چیست؟ دختر میگوید خزرشهر. حاصل این سوال و جواب پسری شد به نام کوتی. اینکه کوتی چه دختری رو در کجا دید و چه سوال و جوابی بینشون رد و بدل شد معلوم نیست، ولی حاصلش پسری شد به نام قلمراد. جذاب، پر از اعتماد به نفس و باهوش. خودش میگه ترافیک خزرشهر بخواد. خواب نبودیم، ترنم ترانه میزدیم بر تلخواب وجود. جونه؟ گوش جان میشستیم از قوقای کارزار درون. متوجه نمیشم پدر. خبر مرگ من موسیقی نیوش میکردیم. آه متوجه شدم پدر. بله بله بله. کدام یک از اوامر من استجابت شد کامران؟ پدر همه اوامرتون اجرا شد. در واقع ما دادیم وسایل رو تهیه کردم برای تهیه شام و نظافت باغ و عمارت انجام شد، میوه و شیرینی و آجیل خریداری شد و قلمرادم فرستادیم سینما از ظهر بره که تا شب اینجا نباشه و بساط چای و قلیانم فراهمه. میز شطرنج رو هم چیدم، صفحه های موسیقی مورد علاقتون هم گذاشتم دم دست. لامپ سوخته راه رو را عوض کردید؟ فقط همون یکی رو یادم رفت. کامران بابا. جانم پدر. خاک بر سرت، یک کار از تو خواستیم، حیف نان ثانی. آخه پدر من... حرف نباشه کامران. اینطوری هم که نیست، شما میگی من همه کارا رو تقریبا اینجا انجام دادم. البته خاک بر سرم، خاک بر سر من، من حیف نان ثانی هستم. بسیار خوب، همین الان میرم خودم رو به جرز دیوار معرفی میکنم. به من کامران، با شما درد دل داریم. او پدر خیلی ممنونم که من رو لایق درد دل دونستید، خیلی متشکرم. نگرانیم کامران، سخت نگرانیم برای فروغ بابا. میدانید فروغ بابا عزیز دل و نور چشم ماست کامران. پدر من همیشه گفتم شما بسیار بسیار به من و فروغ علاقه داری. هرچقدر که از داشتن تو سرشکسته بودیم کامران، فروغ بابا مایه سربلندی ما بود. همیشه آرزو داشتیم یک قطره از خون فروغ در رگهای تو بود کامران. پدر این طرز رفتارتون با من اصلا صحیح نیست. من غرور دارم، ازدواج کردم و... مزخرف نگو بابا، داریم با تو درد دل میکنیم. او حواسم نبود درد دل میکردی. ما نگران فروغیم، ما نگران این ابرهای تیر بختی هستیم که روی سر فروغ دیده من سایه انداخته کامران. پدر فکر نمی کنید که یکی از عوامل این سیاه بختی خود فروغ باشه؟ یکم اینطوری فکر نمی کنی؟ منم اینطوری فکر نمی کنم پدر. مجلس امشب حتما باید ختم به خیر شود کامران. او بله حتما. و اما نازی. اوه من همیشه به نازی گفتم. پدر تو رو مثل دخترش دوست داره. قبل از آن که مهمانان برسند یا بفرستیدشان خانه پدر پدر سوخته قربتیشان، یا حالیشان کنید که دوست نداریم پارازیت های ایشان را بشنویم. پدر فکر میکنم یه مقداری لازمه در مورد این تمام موضوع... کامران. پدر خیلی ممنونم که منو لایق دونستید، با من درد دل کردید، متشکرم و چه درد دل خوبی بود. با اجازتون من میرم. کامران بابا. احتیاجی به دلجویی نیست پدر. خاک بر سرت که لامپ سوخته ی راه رو را عوض نکردید. مرخصید کامران. فروغ جان در رو با میکنی؟ با
با مظفر زرگنده که آشنا شدی، تصاویر گویای همه چیز بود، اما ایشون. فروغ جان درو وا کن، میخوام باهات حرف بزنم. نازی بردبار، همسر کامران و عروس خانواده مظفر زرگنده. فروغ جون عزیز دلم، با ورودش به این خونه همه فکر میکردن با اهالی این منزل مشکل پیدا خواهد کرد، ولی خیلی زود به یک درک مشترک از هم رسیدن. فروغ درو باز میکنی یا بذارم درو بشکنم؟ به این صورت، کل شق و مبارزه جو، عصبی و تند مزاج، خانمه لحظات عصبی زیاد داره ولی خیلی زود گذره. البته خب بستگی داره، میدونین همیشه. ببخشید خانم، اجازه بدید یه لحظه. ببخشید تشفیه. به این صورت، فروغ زمان مظفر زرگنده، نور چشمی خان مظفر، امشب بله برونشونه، ولی این قدر خانواده نگرانن چرا؟ دلیل داره. چند تا ازدواج ناموفق و مشکل آفرین توی کارنامه زندگیشون هست. شوهر اولشون بر اثر سکته قلبی مرد. شوهر دومشون چون سابقه ناراحتی قلبی نداشت و ورزشکار بود، مجبور شد بر اثر یک حادثه برق گرفتگی بمیره. بعد داماد رو در حالی پیدا کردن همجور چارچنگولی خشک که یک سر سیم لخت در دستش بود، یک سر سیم لخت دیگه تو پریز. نامزد سومشون غرق شد. شنا بلد بودا، اما نمیدونیم چجوری شد که تو یک عمق نیم متری غرق شد. متوفا رو در حالی پیدا کردن که کلش تو حوض بود، بدنش تو باغچه ته باغ. البته نه این که فروغ زمان قاتل باشه ها، نه، خودش میگه بدشانسم، غرق شده دیگه، حادثه بوده. اینه که و چند ازدواج ناموفق و نامزدی ناموفق دیگه در کارنامه ایشون هست، به همین دلیل همه نگرانن، چون دکتر گفته که در واقع یک شکست عشقی دیگه میتونه تبعات جبران ناپذیری برای سرکار خانم فروغ زمان به همراه داشته باشه. او یه چیزی یادم رفت بگم، این که نازی پشتکارش عالی، خیلی زیاده. ببخشید. چرا در وا نمی‌کنی؟ یه ساعته دارم در میزنم. برای چی مزاحمم شدی نازی جان؟ بس که خرم، اومدم پیشه تنها نباشی یه وقت فکر و خیال بکنی. خیلی سرم میخواستم بهت روحیه بدم. روحیه بدی؟ برای چی روحیه بدی؟ گفتم چه میدونم، شاید نگرانی، استرس داری، دلت میخواد با یکی حرف بزنی. نازی تو راجع به من چی فکر کردی؟ فکر کردی من از اون دخترام که شب خواب شاهزاده سوار بر اسب سفید رو میبینم، بعد صبح میرم کلاس آشپزی و منجق دوزی و بعد منتظرم که یک مفلسی بیاد دست منو بگیره ببره تو منجلابی که بهش میگن زندگی مشترک و بعد هی بشورم و بسابم و بچه های قد و نیم قد مردک و بزرگ کنم؟ آره من راجبه تو هیچ فکری نمی کنم. بشین اینجا انقدر آلبوم شوهرای مرحومتو ورق بزن، عشق بریز تا جونت در بیاد. نازی نرو، منو در این منجلابه با نفس و تنها نذار. الهی قربونت برم عزیزم. نازی من برای چی اینقدر تنها؟ برای چی هر کس که میاد پیش من میمیره نازی؟ برای چی هر کی میاد برق میگیرتش بعد منو آزار میده که برق میگیرتش نازی؟ برای چی هر کی منو میبینه هی در میره و من همیشه تنها میمونم؟ آروم باش فروغ جان، آروم باش دیگه. نمیخوام نازی، من میخوام شب و خواب شاهزاده سوار بر اسب سفیدو ببینم که بیاد دست منو بگیره ببره تو منجلابی که بهش میگن زندگی مشترک و من هی بشورم و بسابم و همه جا رو تمیز کنم و بعد بچه قد و نیم قد مردک رو بزرگ کنم نازی. خوبه، چرا که نه فروغ جون، من اصلا نمیفهمم تو برای چی نگرانی. بابا مراسم خواستگاری که به خوبی و خوشی تموم شد، میگی پسرم از تو خوشش اومده، امشبم که میان جواب آخر بگیرن همیشه تموشه میره پی کارش دیگه. نازی ببین فروغ، فقط اصلا
اصلا پسره نباید بفهمه که تو از اون خوشت اومده. باید بهش کم محلی کنی، تاخچه بالا بذاری، یه جور سردی برخورد کنی. ببین همین کامران شما، مگه انقدر بهش بی محلی نمی‌کردم که اینجوری دنبالم راه نمی‌افتاد مننت کشی بکنه؟ الان دیدی چطوری سب کامران نوعی رو مثلا دارم میگم. نازی تو فکر کردی گرشاس مثل کامران دست و پا چلفتی و بی ارزست، یا من مثل تو برای مان و ملال کسی کیسه دوختم؟ بی شخصیت، من مثال زدم که تو رو راهنمایی کنم. ببین کار فروغ و زمان مظفر زرگنده به کجا کشیده که توی رعیت براش تعیین تکلیف میکنی. فروغ پا میشم با پا میام تو صورتت ها. نه نازی، تو با پا نباید بیای تو صورت من. نازی تو نباید با من درشگویی کنی، دوستم داشته باش. دوستت دارم فروغ. من بغلم میخوام. خیلی قربونت برم نازی. دیگه هر جا باشم میرسن، این ترافیک تهران بد کوفتیه. آره بابا، تازه من فکر میکنم تو ترافیک تصادفم کردن. او کوتاه‌لب سر بیاد و کروکی بکشه و بعد راه بیفتم. کدام ترافیک، کدام کشف بابا؟ گلاب برویتان، اگر سینه خیز تا اینجا آمده بودن الان رسیده بودن. تو چرا هیچ وقت ساکت نمیشی؟ نمیشوی. حیفنان. بله خانوالا. خفه شو. خفه میشوی. فروغ بابا. بله پدر جان. شما خوبید؟ بله، چطور مگه؟ هیچ. فروغ میگم میخوای گریه کنی سبکشی؟ خب داد چی؟ داد بزنی خوبا؟ خب میگم میخوای یه دعوای مفصل را بندازیم؟ ها حال میده بیا. نازی خانم بسه دیگه، بسه دیگه. خب چرا اینجا نشستی؟ بلند شو یه چند تا چای بیار تا مهمونا نرسیدن. همسال یک بار سر ما داد میزنن، هر وقت زنش حساب میبرد. اومدم. نه بابا، زنگ تلفن فروغ جون. یعنی کی میتونه باشه؟ من برمیدارم. وا کی موقع شب با تو کار داره؟ هنوز بر نداشتم ببینم کیه که نازی خان. یک نفر جواب دهد آن صاحب مرده را. حالا پیغامگیر، من گرشاسم. من فقط زنگ زدم برای اتفاق امشب عذرخواهی کنم. میدونی فروغ جان چطور بگم؟ هرچی فکر کردم دیدم لیاقت تو رو ندارم. یعنی تو میتونی خیلی موقعیت‌های بهتر از من داشته باشی. یعنی هنوز خودم رو تو زندگی پیدا نکردم، نمیدونم برنامه‌ام چیه، چی میخوام از زندگی. دارد میپیچاند پدر سگ. نه یه وقت فکر نکنی دارم میپیچونم. من به خاطر تو جلو همه وایسادم، جلو خواهرم که میگفت این فروغ یه پوست استخونه و کپسول فیستفاده است وایسادم. نظرت میخوام جلو مادرم که میگفت تو سرخوری و باید 3 روز دیگه بیان تشییع جنازه من تو باغ وایسادم، میدونی؟ جلو بابام که میگفت خانواده شما به ما نمیخورن و خان دوزارین و این چرت و پرتا وایسادم. دوست دارم همیشه خوشبخت باشی هر جا که هستی. خدا نگهدار. پیچاند پدر سگ. نه بابا، پیچوند یعنی چی؟ دیدین که فروغ خانوما خیلی دوست دارن، خودشون آمادگیشو نداشتن. مثل اینکه همه پسرها وقتی میخوان دخترها را به پیچانند از این حرفا میزنن. حیفنان. بله خانوالا. دهانت را ببند تا بلند نشده ایم لنگ راست من را تا زانو بکنیم در حلقتان. قربانان لنگ راستتان برویم تا بالای زانو. فروغ بابا. بله پدر جان. شما خوبید؟ بله خوبم. خب چرا اینجوری نگام میکنین؟ من که دختر 14 ساله نیستم، خیلی هم حالم خوبه. الان میرم میخوابم و فردا صبح همه چیز رو فراموش میکنم. دختر بارآورده ایم مثل شیر ماده جنگل های آمازون. بیچاره میشویم. صدا قطع شد، مثل اینکه حالش بهتره. نه بابا، احتمالا شکستنی روی اتاقش تموم شده. خب این آخریش بود. چی شدی؟ قلمان رو جا الان ساعت چنده؟ ساعت الان ساعت 10 صبح، از دیشب ساعت 12 شب تا الان بالغ بر 300 دفعه پرسیدی چی شده. من برم ببینم از بالکن میتونم برم تو. چی شدی؟ من برای توضیح میدم. ها چی؟ میگم توضیح میدم. بابا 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 بابا
روسری؟ لوستر. ما بگیم چراغ مطالعه. زشت. من لوست. هیفنون. چند حرفه؟ چند حرفه؟ شی است عروس بابا. سه حرف است. کامران. دار دار. ما گفتیم. آفرین هیفنان. داشت حناب دو رو آماده میکرد و من از پشت پنجره دیدم. منو که دید پرده رو کشید. خب بازش کن دیگه. بیا این در رو واکن بهت بگم چی شده. بیا این در رو واکن بهت بگم چی شده. گشاس بودو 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 گشاس بودو مامان گشاس بودو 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 بابای گشاس بودو همه تو بودو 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 گشاس بودو گشاس بودو بابای گشاس بودو بودو فروغ نازی بودو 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 فروغ بودو همه تو بودو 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 گشاس بودو ای وای ای وای ای وای ای وای هان چی شدی؟ دیشب قرار بوده مراسم بله برون فروخ خانم برگزار بشه. ازدواج کنن برن سر خونه زندگیشون. داماد جا زده نیومده، فروخ خانم هم دارن دیوونه میشن. اینقدرم نپرس چی شده چی شده، دیوونه شدیم از دستت. آرام بخشه از سر کرد خوابی. فروغ دارد جلوی چشم ما پرپر میشود. نه پدر، خودتون رو ناراحت نکنین. یه دو سه روز استراحت میکنن، همین چیزو فراموش میکنن. حرف مفت نزن کامران. فروغ ما طاقت این همه ناملایمات زندگی را ندارد. بله نظر منم همینه. فروغ خانم ترشیده بودند، سرخور بودند، قوسفیش هم شدند. فروغ خانم ترشیده بودند، سرخور بودند، ولی قوسفیش نشدند. چه خاکی باید بر سر من بریزیم؟ من که میگم زودتر باید یه شوهر دیگه واسش دست و پا کنیم. در این وانفسا شوهر از کجا بیابیم؟ بل بلد حاضر با این یارو فروغ ازدواج کنیم. آخه گل مراد میخواد فداکاری کنه، چون این بدبخت ترشیده رو کسی نمیگیره، گل مراد حاضر باهاش ازدواج کنه. بیچاره فروغ مدت از گلوش پیش گل مراد گیر کرده. ختم جلسه تمام. بی خود اصرار نکنید، ما سر من برود تن به این خفت نمی دهیم. درست است که خانزاده است و خون خانقلی خان در رکایش جاری است، ولی هنوز انقدر بدبخت نشدیم. می فهمیم که ممکن است فروغ خودش را بکشد به فرض محال اگر قبول کنید. کامران. بله پدر. تو چرا تصور میکنی که اگر آداب معاشرت به قول مراد یاد بدهی فروغ قبول میکند؟ من غلط میکنم پدر، یه همچی فکری بکنم. پس همه سعیت را بکن کامران. من اصلا سعیی ندارم که انجام. فقط ما نفهمیم. میرویم. میروند. میگم که کامران جان، شما مثل که آداب معاشرت با خانوما رو خیلی خوب بلدین. نه من پدرتون که همیشه اینجور وظایف رو به شما محول میکنه، حتما خیلی خوب بلدین. نه بس نازی خوب. بسیار خوب، تو الان میخوای ازدواج کنی. خب
اولین کاری که میکنی چیه؟ آه بله، بسیار خوب. بذار اینجوری برات توضیح بدم. من مثلا الان یه خانم خیلی محترم و زیبایی هستم و تو میخوای با من ازدواج کنی، اولین کاری که میکنی چیه؟ او نه قول مراد، واسا کجا داری میری؟ قول مراد بزنم محل نمیذاره. اتفاقا تو این مورد خاص تو باید محل بذاری، چون میخوای با من ازدواج کنی. من با تو ازدواج نمی کنم، تو زشت و بد ترکیبی، تو آشپزی بلد نیستی. نه میگم که یعنی ببین، فرض میکنیم که من نوعی کیه؟ فرض کیه؟ نه ببین، یعنی مثلا فکر میکنیم که من یه خانم محترمی هستم. چرا به من زل زدی؟ کل من داره فکر میکنه. او باری کلا، به چی؟ به فرض. بسیار خوب، حالا یه راه دیگه. ببین اینجوری توضیح میدم برات. تو چشماتو میبندی؟ خب چشماتو ببند. ببند چشماتو. حالا وقتی چشماتو باز کردی، یه خانم خیلی زیبا و محترمی جلوی تو ایستاده که تو قصد داری باهاش ازدواج بکنی. اولین کاری که میکنی چیه؟ حالا چشماتو باز کن تا من ببینم اولین کاری که میکنی چیه. قلمراد نه خواهش میکنم. قلمراد تموم شد. خواهش میکنم گوش کن. آره بسیار خوب، حالا تو باید تو این مرحله یاد بگیری که چطوری در برخورد اولت با یک خانم تأثیر مثبت بذاری. کجا؟ آها نه ولش کن. ببین باید یه کاری کنی که طرف از تو خوشش بیاد. یعنی یه کاری کن الان من از تو خوشم بیاد. چی کار داری میکنی الان؟ گلمراد داره میخندی. برای چی میخندی؟ آخه خندی های گلمراد دلرباست. آره دلرباست، اینطوری بهت گفتن. خب یه کار دیگه بکن حالا. یه کار دیگه. نه خنده دیگه لطفی نداره، خنده رو فراموش کن. گلمراد داره گریه میکنه. چرا گریه میکنی؟ خب گریه های گلمراد هم دلرباست. آها بسیار خب، ببین الان تأثیر مثبت رو اصلا فراموش کن. تأثیر مثبت رو فراموش کن. خب به من محبت کن. محبت؟ آره ها محبت. محبت کن به من. چی کار داری میکنی گلمراد؟ گلمراد داره محبت میکنه مانند ملوس. آب نه بسیار خوب، یه نوع دیگه ای به من محبت کن. با این نه. ها؟ یه نوع دیگه ای. یه نوع چی کار داری میکنی الان؟ خب گلمراد داره تحت تأثیر قرار میده تو رو، مثل ملوس هم این کار رو میکنم. بسیار خوب، با گلمراد خرتو فراموش کن. خرتو فراموش کن. فراموش. آره ببینم اصلا یه چیزی، تو ملوسو بیشتر دوست داری یا فروغو؟ خب ملوسو. خب ببین، تحت تأثیر قرار دادن خب، محبت کردن خب، و اینجور چیزها رو اصلا فراموش کن. خب یه کاری بکن خاص باشه خب و جذاب. خب در نوع خودش خاص باشه و جذاب، در کمترین زمان ممکن بیننده رو تحت تأثیر قرار بده. ها.